رازهای زیادی در مورد شگفتی‌های بدن انسان وجود داره. مغز پیچیده‌ترین ساختار شناخته شده در جهانه و بعد از اون چشم انسان دومین عضو پیچیده بدنمون هست. با 2.5 سانتیمتر قطر میتونیم تصویر یک مورچه یا حتی ستاره‌ای که در فاصله تریلیون کیلومتری از ما قرار داره رو مشاهده کنیم. با شبیه سازی‌های انجام شده روی میدان دید انسان وضوح چشم رو حدود 576 مگاپیکسل تخمین زدن. یعنی تقریباً 5 برابر بهتر از خفن‌ترین دوربین‌های حال حاضر جهان. البته داخل پرانتز بگم که تعریف مگاپیکسل با رزولوشن متفاوته که موضوع بحث ما نیست. چرا قیمه‌ها رو می‌ریزی تو ماستا؟ این دوربین‌های پیچیده و قدرتمند بالای سر ما میتونن به سرعت فوکس یا تمرکز خودشون رو تغییر بدن و حتی زمانی که سرمون رو حرکت میدیم روی نقطه‌ای که اراده کنیم میتونن متمرکز بمونن. در واقع چشمان ما با دوربین تک فریم عکاسی تفاوت داره و باید اونا رو به دوربین فیلمبرداری شبیه‌تر بدونیم. آناتومی و ساختار چشم انسان در حالت کلی شامل این موارده: 1. قرنیه، لایه بیرونی شفاف چشم و مثل لنز دوربین که نور رو روی فیلم متمرکز میکنه، قرنیه هم همین کار رو انجام میده. 2. عنبیه، قسمت رنگی چشم که میزان نور ورودی به چشم رو کنترل میکنه. 3. مردمک چشم، روزنه سیاه در مرکز عنبیه که میزان نور ورودی به چشم رو تنظیم میکنه. و 4. شبکیه، داخلی ترین لایه چشم که حاوی سلول های گیرنده نوری یعنی میله ها و مخروط هاست. اینا رو در ذهن داشته باشید. اینو هم بدونید هر عصب بینایی که چشم رو به مغز متصل میکنه حاوی بیش از 1 میلیون رشته عصبی هست که به ما اجازه میده دنیای اطراف رو درک و تفسیر کنیم و همچنین بیش از 100 میلیون سلول حساس به نور نیز در چشم‌های ما وجود داره. 2 نوع سلول‌های حساس به نور در شبکیه وجود داره: میله‌ها و مخروط‌ها. این سلول‌ها نقش بسیار مهمی در بینایی دارند و به ما کمک می‌کنند تا دنیا رو در شرایطی که نور و رنگ‌های مختلف وجود داره درک کنیم. بین 6 تا 7 میلیون مخروط در شبکیه وجود داره که مسئول دید مرکزی ما هستند. تقریباً 75 تا 150 میلیون میله نیز وجود داره که اونا مسئول دید محیطی هستند و به سطوح کم نور حساسن و در نور کم به خوبی عمل میکنن. در طیف نورهای مرئی تصور میشه که اکثر مردم میتونن حدود 10 میلیون رنگ مختلف رو با استفاده از سلولهای مخروطی تشخیص بدن. حالا افرادی وجود دارن که به واسطه یک جهش ژنتیکی مبتلا به تتراکروماسی هستند. این افراد یک سلول مخروطی اضافه دارند که باعث میشه طیف وسیع‌تری از رنگ‌ها رو در مقایسه با افراد عادی درک کنند. به گفته زیستشناسان نتایج نشون میده که نوع چشم انسان و حتی نوع چشمی که در بین مهره‌داران رایجه حدود 500 میلیون سال طول کشیده که به این شکل پیچیده و دوربین مانند تبدیل بشه. با همه این تفاصیل و توضیحات، حقایق جالب و شگفت‌انگیزی هم در مورد چشم وجود داره که به چند تا از اونها اشاره می‌کنیم. 1. سریعترین عضله در بدن انسان عضله چشم هست. در هر کدام از چشم ها این عضله وجود داره و عمل بسته شدن پلک رو انجام میده. مثلا وقتی که شیئی به سمت چشم پرتاب میشه در کمتر از 1/10 ثانیه پلک بسته میشه و در واقع قرنیه رفلکس انجام میده. 2. روزانه ما بیش از 10,000 بار پلک میزنیم. پلک های ما مثل برف پاکن عمل میکنه و با هر بار پلک زدن مایع اشک رو پخش میکنه تا چشمان مرطوب بمونن و باکتری ها از بین برن. حتی موقع خواب چشم توسط پلک ها پوشانده میشه تا از تبخیر مایع اشک جلوگیری کنه. 3. چشمان ما در میلی ثانیه با هر حرکتی از سر سازگار میشه. با خودتون فکر کنید که چرا وقتی در حال حرکت هستیم مثل دوربین همه چیز تار نمیشه. چشم ها به طور خودکار با سرعت و دقت زیاد با حرکت سر تنظیم میشن. در دنبال کردن یک جسم متحرک خوبن و حتی در تنظیم حرکت سر بهتر عمل میکنن. برای آزمایش و فهمیدن این جمله دستتون رو در فاصله 30 سانتی متری بالای سر نگه دارید و سریع به چشم نزدیک و دور کنید. خواهید دید که به همون سرعت انگشتان تار و واضح میشن. حال دست یا یک شیء رو ثابت نگه دارید و سر خودتون رو عقب و جلو ببرید. به طرز شگفت انگیزی اون شیء یا انگشتان شما در فوکوس باقی میمونن و تار نمیشن. 4. چشمان شما همه چیز رو عقب و وارونه میبینه. در این حال که چشمان بی‌نظیرن اما تصاویری که به مغز میفرسته عجیب و غریبه. در واقع وارونه، عقب و دو بعدی هستن، اما مغز به طور خودکار تصاویر رو درست میکنه. ناحیه کوچکی از شبکیه به نام نقطه کور وجود داره که نمیتونه اون چیزی رو که میبینه ضبط کنه. مغز قدرتمند هم همین کار رو میکنه اما گاهی میشه گولش زد. بیاین آزمایش کنیم.
دو تا انگشت خودتون رو مطابق تصویر حدود 15 تا 20 سانتی متر جلوی چشم ها نگه دارید. حالا حدود 2 سانتی متر از هم جداشون کنید و به منظره پشت انگشتان نگاه کنید. یک انگشت شناور دیگر رو مشاهده می‌کنید که در بین دو انگشت دیگه ظاهر میشه. ممنون که تا آخر ویدیو همراه بودین. مطالب گفته شده فقط بخش بسیار مختصری در مورد چشم انسان بود. اگه دوست داشتین با لایک و سابسکرایب از ما حمایت کنید و حتما در کامنت ها نظراتتون رو با ما در میون بذارید.